خانم ها و آقایان سلام عرض میکنم، امیدوارم حالتون خوب باشه، انشالله که هم خوب هستید و هم سلامت و هم خوش. و من ارادتمند شما هستم، ستار دلدار از شمال کالیفرنیا، از جنوب شهر سان فرانسیسکو، از سیلیکون ولی، و طریق شبکه جهانی تلویزیون ملی پارس در خدمت شما خانم ها و آقایان بسیار عزیز و نازنین هستم، به همراه دوست و همکار گرامی جناب آقای محسن خان نادری نژاد، که در برنامه اولی که چند هفته پیش باش داشتم گفتم شما با کریستوف اومدید، کریستوف حالش چطوره؟ تعجب کرد، گفت کریستوف چیه؟ گفتم کریستوف کلمب. شما محسن تقریبا 60 خورده سال پیش با آمریکا اومده. محسن جان سلام عرض کردم. سلام از من، درود بر شما، درود بر بینندگان عزیز. و محسن خان جون، من توی دوست گفتگو تمام تلاشم اینه که از خاطرات شما رو از همون دور دورای دور، از همون زمانی که تازه اومدید آمریکا جویا بشم که گفتید، و بعد بیام به اونجایی که در لس آنجلس تلویزیون های ایرانی پا گرفت، مطبوعات ایرانی پا گرفت، و شما کلا از اون زمان شاهد مسائل بودید. کاملا من در جریان هستم. و بعد من دیدم که شما رفتید و یه برنامه‌ای برای خودتون داشتید به نام چرا زنین. و این چرا زنین یعنی شما به همه چیز شک و تردید داشتید به درستی، و می‌رفتید ببینید چقدر درسته و چقدر غلطه. بفرمایید چی چطور شد اصلا تصمیم گرفتید مستقیما برید دنبال این کار، به یه برنامه انتقادی درست کنی و انتقاد کنی از جامعه خودت؟ چون یه مسائل رو من تو جامعه دیدم، یعنی از کنسرت هم شروع شد. من میرفتم کنسرت هاشون رو برداری میکردم، بعد میدیدم که خیلی اتفاقات میفتاد. حالا شما وقتی میرید کنسرت، خواننده میاد اونجا میخونه، ولی پشت پرده خیلی اتفاقات میفتاد، و گاهی اوقات پلیس میومد، گاهی اوقات دعوا میشد، خواننده دیر میومد. اینا همه باعث میشد که اون کنسرت که شما اومدی با خانمت، با گرلفرندت، با دوستت که بهت خوش بگذره، بیشتر اوقات با خاطرات بد برمیگشت. من میدم که هیچ تلویزیون درباره صحبت نمیکنن، اصلا حرفی نمیزنن. چرا این تلویزیون ها، چون اونجوری که من خونده بودم این مسمیدیا رو به قول تهرونی ها، رسانه این چی؟ این صدای مردم که یه اتفاق جا میبود. تا این که من متوجه شدم که خب اینا که دارن کنسرت میذارن و یه اتفاقات میفته، دعوا میشه یا کنسرت کنسرت میشه که بارا خودم شاید بودم، اینا دارن آگهی میدن به تلویزیون ها. این آگهی دادن به تلویزیون باعث میشه که خب اون تلویزیون هم باید رو آگهی بشرفه دیگه. اینا سکوت میکردن. من آمدم نشستم، اول چند نفر اومدن که با من، تو موقع من همه جا حضور داشتم، واقعا همه جا حضور داشتم، تو کنسرت ها، تو جشن ها، تو کنفرانس ها. یه چند رو گفتید دو نفر از بچه که با هم آشم بیاد چرا نازی چرا یک تلویزیون نیم ساعتی بزنیم. اصلا تا موقع رفتو تلویزیون های دیگه صحبتی بکنید؟ یک بار آقای قریب افشار من دعوت کرد که من حتی روزنامه‌ش هم نگه داشتم. و من ببین آقای ستار، من وقتی یه مشکل ببین نمیتونم زبون جلوشو بگیرم. وقتی من واقعا بگم، مثلا برم تو خیابون دارم میرم، ببینم یکی داره به یک نفر زور میگه، من نمیتونم روم بگیرم، میرم دخالت میکنم. این واقعا بگم نمیتونم بگذرم. آقای قره‌باشان من دعوت کرد، یه برنامه شبا داشت. بعد همون حرفایی که باید نمیزدم که انتظار نداشتم من زدم، برنامه منو سانسور کرد. سانسور کرد. حتی روزنامه نوشتن. چرا روزنامه همین رایگان گردم نمیم که نوشت که چرا قریب افشار نگذاشت نادرجان حرفشون. این شروع اون گذاشت. تا اینکه یه شب من بودم آقای همین اسی عزیز با یک دوست دیگه اون منیچر صحبت شد. چون بینید چرا من نمیرفتم؟ به خاطر که من نمیتونم آگهی بگیرم، من دنبال نمیتونم آگهی بگیرم. یکیشون و سوال نداشتیم و
اون آقای دوستمون که چشمنشه او گفت من آگی میگیرم. ایشونم خب وسالشم اسی هم گفت من توی اسی باست همه آقای اسی همه الان داره برنامه اسی آقای دوست عزیزم که الان داره برنامه رو کارگردید. یک فوتو آسیا بود به نام شهریار. ایشون گفت من اونجا ادیت میکنم. شهریار گفت بیا بس اینجا ادیت. ما برنامه رو شروع کردیم به نام شروع زنیم. اول برنامه نم سن سنش شده ولی من یه موزیک ویدیو ساختم تو اون اسمش بود آخرین تانگو. در آخرین تانگو من دیدم که تمام آدم ها اومدن آمریکا دیگه، همه اومدن، صمد و لیلا هم اومدن آمریکا. رو این صمد و لیلا برنامه ساختم که خود شهناز بود سر تلفن و شهناز سری بازی میکرد. به یک شخص هم پیدا کردم به نام اکبر روم چی بود تو اورنج کانتی، همون لباس ها همون سن ولی بشه سنگاد آقای دیگه بازی میکرد. ولی اینجا برعکس کرده بودم، اینجا زن لیلا بر صمد سوار بود. چون آمده آمریکا بعد بخواد خواننده بشه خب دادم سه برنامه ساختم ولی خانم من خیلی اذیت کرد. دیالوگا رو وجود که من میخواستم نمیگفتون یه ناراحتی داشت. خلاصه ادامه پیدا کرد، ادامه پیدا کرد و خیلی گفته بودن که اینایی که میگم نمیخوام اسم بگم، گفته بودن آقا اینا پول یه ماره دادن. بعد دیدن نه من ادامه دادم، گفته بود این دو سه ماه میره. از 1992 که شروع شد تا 2008 برنامه، 2009 برنامه ادامه دادم. حالا من شروع کردم چیکار کردم؟ از قبل از اینکه من بخوام این برنامه رو شروع کنم سعی کردم چیزای مستند چون شما وقتی میشید در تلویزیون داری انتقاد میکنی باید سند بذاری، با مستند صحبت کنی. تو همه میشونم بگم من با مستند سعی کردم و برنامه 18 هم بود، درست برنامه 18 هم بود که من خبر دادن که یک کنسرتی در اینجا گذاشته شده بود که خانم لیلا و شهبار و حسن شجاعی اینا بیان یه هموش گروه هموش شب هم در عید نوروز بود لس آنجلس هم گذاشته بودن که این که لیلا ساعت 11 خانم لیلا ساعت 11 برنامه‌اش تموم میشه بره فرودگاه بیاد اینجا یا سان فرانسیسکو. آدم هم میتونم خود ما رو فهمیدم خود. آره آره یه کنسرتی بود در اینجا و لس آنجلس قرار شد که بعضی از خواننده ها لیلا تو هر اون موقع خیلی لیلا فرودگاه هات بود بره. هم در لس آنجلس بخونه شب بعد بیاد فرودگاه سوار هواپیما میشه بیاد خودشو به سان فرانسیسکو تو کنسرت سان فرانسیسکو هم شرکت کنه. حالا بعد اینا بدشانسی میاد دیگه هرس دیگه. خانم لیلا میشه که اندی هم فکر کنم بنا بوده بیشو اندی تو برنامه بود میره فرودگاه میگن آقا او هواپیما خراب شد. اینا چی میگن؟ میگن ولی یونایتد هم نامه همه رو دارم. یونایتد میگه آقا یه هواپیما دیگه داره افتادانتا میاد ساعت مثلا 12 میرسه، یه رو به 12 میرسه. میگه خب یکم برسیم بیرم او هواپیما هم نفس فنی پیدا میکنه. اینا نگیدن اون بر شروع میشه تو همه منطقه افغانی هم برادران سان فرانسیسکو رو میگه اون بر منظورش هم اینجاست. آره برنامه های برادران افغانی هم زیاد میره میذاره لوسه رو موسه رو بله یادم من خبر میشه. یه خانمی به من زنگ زد برگوش جریان چیز کرد و گفتم خانم شما از کجا فهمیدین که من گفت من برادرم تو لس آنجلس گفته تنها تلویزیون که چیز میکنه اینه. من نمیستم اینا کجایم. گفتم که خب کجا هستیشم. گفت من کنکوردی. گفتم که من میام به یک شهر. اون موقع یادم افتاد اومدی اینجا که گزاره سریع کردی وقتی گفتم میام وقتی یادم افتاد. آره گفتم ببین خانم چیزه گفتم ببینین من میام ولی نه که دو نفر بیشن اینجا. گفت آقای ناجی شما بیام ما اینقدر امضا داریم یه دیم دانشجو. گفتم من ساعت 12 تا 12 اونجا آمدم و اینا نشستن و همه چیزها رو شونم در ویدیو گفتم انتقاد کردن اسم بردم فلان. اومدم لس آنجلس با حالا هیچ کس کار نکرده بود پخشش کردم مثل تو میگی آمده میگی میشه یکی از کنسرت گذاره رفت تو فرودگاه که بعد مرسلان از جور فرودگاه که بعد این بوده و اینم
دوباره سوار ماشین شدم آمدم اینجا. سیزده به در بود توی پارکی. وستونا پارک بود. باز آمدم اینجا و باز یک مقدار گزم بردم که دیدم شب نشست دارم برنامه این پخش نشد. آره؟ دیدم که یه فکس آمد برمان. از روی لوگوی یکی از این برنامه سازه ها. این کار اشتباهه که شما روی لوگو بردید به من اعتراض که این تو تلویزیون اینه بخون. این سانسوره دیگه. حالا سه چیز کرده رو؟ نفر نه چی شد برنامه پخش نشد؟ اینا رفته بودن همه اون پنج نفر کنسرت‌گذار رفته بودن. خب اونا ببینید دو تاشون اونجا سالها بود برنامه داشتن تو تلویزیون. پشت صحنه هم نمیخوام بعد بعدن بهتون میگم که کی هم نقش بازی کرد روی جریان. واسه برنامه من از پرگرم دیرم یه نامه من که ها بیا بشین تو تلویزیون به انگلیسی و فارسی بگو که من اشتباه کنم. برنامه قشن دو سه هفته چیز بودو رفتم رو کیبل ها و شروع کردم. اینی سعی کردم مشکلاتی که ببینید یک دکتر ممکنه یه مشکل یه آدم رو با یه آمپول بکشه ولی رسانه میتونه لطمه خیلی زیاد به جامعه بزن. رسانه چیز ببین من اگر شما همین حرفایی که شما من شما تو تلفن میزنیم الان توی جمع بزنیم شاید اونقدر اثر نداشته وقتی تماشاگر نشسته در تلفن نگاه. خب این زمانی بودش که محسن داره کاملا درست برای من هم تداعی شد یادم افتاد. برحال یه گروهی درست شده بود از در لس آنجلس که همه میشترسید ایشون آدم بحث فان تلویزیون میشترسید ایشون اینا یه گروه شدن پنشیش تا با دید دست هم دارن که کنسرت ها رو تو همه آمریکا بذارن و بازار دوم اون زمان سان فرانسیسکو بود یا همین به ایریا بود که اومدن و شب عید خیلی خراب شد با این داستانی که محسن داره میگه و من یادم افتاد الان که آره محسن اومد اینجا گزارش تهیه کرد و فلان و بیسار و سرصدا کرد و برم آره پس از اونجا شروع شد. آره اونجا اینا اول قبل که این اتفاق بوده اومدم پنج شد ستون مثل چه ترش جمشیر گذاشتن پنج تا چون پنج نفر در این ستونا واسه که ما از حالا برای کنسول ها ولی من با این کارم تمام ستونا چون افتاد. آره ستون درست کردم افتاد به هم خورد. حالا همه آدم هایی که اون زمان که اینقدر با هم شدن بین اختلاف بین همین چیز ها آره منظور که آمدم از روز اول گفتم آقا من از اینا شروع کردم از آدمایی که جامعه لطمی میذاره اینا آقای ستار ما آن به عنوان یک اقلیت در آمریکا هستیم اقلیتی هستیم که 44 ساله که زیر اسپاتلایت دنیایی هیچ اقلیت دیگه نیست. من وقتی میرفتم کنسرت میدیدم شروع میشه خب اونه که اونجا پلیس اونجا بود چون دربون با خوش میدیدن کیه آقا ما امروز مثل زنجیر به همدیگه وصلیم. ببینین یک نفر که در استرالیا ایرانی یک کار میکنه که دنیا میره ما همه سرمون بالا میکشه درست ولی یکی هم که یک کار بکنه که میشه اصلا چی میشیم اصلاش به حرف اصلا نیزاره دیگه ما یه عقیدت ایتوری هستیم برای این بود که راه ادامه دادم خیلی بره مشکل وجود آوردن آگیا می سعی کردم اما من با آقای ساتر با همون نیم ساعت تلویزیون خب من پول خوبی در می آوردم ولی ماشین نیسان من نرفتم بنز بخرم. ببین چرا؟ چرا؟ که میدونستم یه ادامه پیدا نمی کنه. اول دوم من اگه رفتم بنز بخرم ای آقای نارجان دو بود داره می دونه جامعه ما نمی شد ای آقای نارجان یه دید بنز این پاشم این یک زد و من نداره آره یه جای بهش داره می رسن. آره بعد من نیمونم که بخوام من آمدم مبارزه کنم آمدم شاید بتونم یه خدمتی به جامعه بکنم نمیدونم که برم با یه بنز بخرم بنز رفتن خریدن خیلی آنها نمیخوام بگم بنز خریدن بعد دو سال سه سال بنزشون رو پیکان برای که آگه کم شد تکنولوژی عوض شد نه ما با همون چیز نیسانه هستی الان با نیسانه نه یه دستون کرده بودم گفتم من این نیسانه دارم چیز با یه پیجر و چیز هم هست یه پیجر داشته یه نیسانه گفتم این تازه ترانزیشنشم عوض کردم گفتم سومو من رو نکنین چیزتون گیرتون نمیاد چون من همه چی به اسم خانم قاله تو همینه میخواستم بپرسم که
تو اون جامعه سخت اون زمان، صحبت مثلا 35 سال 30 سال 35 سال پیش میکنیم، خیلی سخت بود. یک جامعه بود که گفتم که تازه شکل میگرفت و رقابت رو ما بلد نبودیم. از ایران اومده بودیم، رقابت رو با دشمنی یکی میدونستیم. یعنی مثلا فکر کنم اگه من تلویزیون اینجا شروع کردم، یکی دیگه میومد تلویزیون درست میکرد، فکر کنم من دشمن منه یا من فکر کنم اون دشمنشم. و این حالتی که تو ایران نبود آخه، چنین رقابت های اینجوری نبود. اینجا دو انترپرایز دیگه، فری انترپرایز، یعنی دنیایی بر اساس رقابت ساخته شده. این نبود و همه دنبال همدیگه بودن همدیگه رو نابود کنن، به پای مرگ همدیگه واسطه بودن. صحبت دارم حدود 35 سال 40 سال پیش دارم میکنم. همین فشارهایی که حالا من میپرسم محسن، بر سر محسن اومده به مراتب، همون هم به سر من اومده که تونستم مثلا از این ده گذر جان سالم به در ببرم. بذار تایماری ببینیم که چطور شد محسن تونست جان سالم به در ببره، چطور چند دفعه سو شد نشد، کتک خود کتک نخود، چی شد و نتیجه کار کجاست که الان من و محسن که در واقع 30 سال پیش 40 سال پیش، من که به هر حال 42 سال پیش شروع کردم کار تلویزیون رو، هنوز با هم نشستیم و داریم صحبت رو پیام‌ها رو می‌بینیم و برگردیم. Prestige, honor, excellence. These are the attributes of the ideal attorney who is sought out by their peers and clients alike. The National Association of Distinguished Counsel has selected the top 1% of practicing professionals in the legal industry through the most extensive and rigorous research process available. Candidates are nominated by their peers and identified by a team of trained researchers. Nominees' qualifications are scrutinized by a thorough review process. They are vetted by a panel of attorneys with podium status from independently neutral organizations. Finalists are selected by a judicial review board as exhibiting virtue in the practice of law. The result is an elite class of advocates. This attorney has earned designation as the top 1%. رستوران و سوپر یگانه. یگانه، یگانه محلی در سن حوزه که صبحانه، املت و هر روز حلیم و کله پاچه با نان سنگک داغ سرو می‌کند و هم ساندویچ های سرد و گرم در کنار شیرینی های ایرانی با قهوه و کاپوچینو. ضمناً کلیه مواد غذایی آشپزخانه کدبانی ایرانی فراهم شده است. نشانی 3275 استرنس کریک بولوار. تلفن 408-666-1229. نشانه موفقیت پایداری است و نگین با نیم قرن سابقه قدیمی ترین رستوران ایرانی سن‌حوزه منتخب شما به عنوان ارائه کننده خوشمزه ترین کباب ها و خورشت ها با گوشت زپ حلال و شنبه شب ها به همراه موزیک زنده و دیجی. تلفن 408-866-6400. کافه قنادی بی بی، حرف آخر در ارائه شیرینی های خوش و تر ایرانی، کیک های عروسی و تولد، انواع ساندویچ های ایرانی و آب میوه تازه با مدیریت ایرانی. کافه قنادی بی بی در تقاطع ساراتوگا و بلوار کایلی. تلفن 408-247-4888. صدف یکی دیگر از بهترین های خود را به شما معرفی می کند. صدف فینز یا نان های ترد و نازک صدف در سنو، سسامی سید، آلمند و فلکس سید، بدون شکر و بدون پرزرواتیو، خوشمزه، مغذی و سالم. حتما امتحان کنید. صدف فینز یا نان های ترد و نازک صدف برای تمام اوقات. بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. دایموند، پرستیژ و زیبایی، همه در مجموعه جواهرات دیوا آف لاهایا، کلکسیون استثنایی برای عروس خانم‌ها و شاهدامادها، خرید طلا، تعمیر جواهرات، قیمت‌گذاری، نمایشی از بهترین ساعت‌های مشهور جهان،
آدرس 3911 استیون اسکریت بولوارد سانتا کلارا. تلفن تماس 408-241-3755. Unique, sophistication, and elegance, all with our one-of-a-kind handmade shawl and wraps. 818-207-5701. 818-207-5701. Something special for you and your loved ones. با سلام مجدد برمیگردم به خانم پر از عشق و محبت و صفا و پاکی و یکرنگی شما خانم آقای ایرانی هموطن بسیار بسیار عزیز گرامی. خب حسین جان، من یادمه که برای مثلا من شبنامه میدادن اینجا. شبنامه، حالا من اصلا چیکار کردم؟ شبنامه برای من میدادن و نمیدونم مثلا رادیو بود میرفتن رو رادیوهای دیگه علیه من صحبت میکردن، بعد اونا میرفتن علیه عده دیگه صحبت میکردن، یعنی یه چیز آشش شلم کار بد جوری بودش. و من هیچ وقت یادم نمیده، باور کنید یه روزی دو تا روزنامه اینجا در حال اسم نمیدارم، یه روزنامه نویسی زلزله اومده تو گیلان، یکی از این چهرهای تلویزیونی که شما خیلی خوب میشناسیدش و خیلی خوب میشناسید دیگه و نداره، این رفته بود با هم رفته میسنی لباس به باس بردیم توی مرکز یه فروشگاهی که مثلا لباسا رو جمع کنن بفرستن ایران برای زلزله زدن. روزنامه نوشت که اون آقایی که شما میشناسیدش و سالیان سال برنامه تلویزیونی داره، میگفت این رفت روزنامه نگار نوشته، من دیدم این رفت تو مغازه خاربار فروشی کت خودش در آورد، گذاشت اونجا یه کت چرمی که مردم آورده بودن برای زلزله زده ها، گوشت اون پوشید اومد بیرون. عجب من مونده بودم دیگه، برای خراب کردن آدم ها چه کارهایی که نمی کنن، چه چیزهایی که نمی نویسن. خب بعد محسن، خب اینجا مملکت قانونه. خب مثلا من جز چی میگم تصمیمات فردی خودمه که من کسی رو سو نکنم، ایرانی رو سو نکنم، دنبال شکایتش نباشم، نمیدونم دنبال که برای شکایت ازش بکنم نباشم. آره دیگه الحمدلله اون دوران گذشته، کسی دیگه با همه همدیگه رو شناختیم دیگه، میدونی مسئله اینه که همه دیگه الان همدیگه رو شناختیم، نمیتونی کسی بیاد بگه آقا مثلا ستاره رضا فلان کاری کرد، میگم آقا این 42 ساله نمیشناسیم، چرا شد این کاری کرد، همدیگه رو الان میشناسیم دیگه، نمیشه. موسر اون زمانا که تو این حرفا رو میزدی سود نمیکردن، ازش شکایت نمیکردن. ببینیم اولا من واقعا میگم انتقاد میکردم، من حتی دوره الان میگم حتی در دو برنامه از کلیمیوم انتقاد کردن و یک نفر از کسایی که خیلی با شخصیت بود و خیلی سر من دید بعد از برنامه که انتقاد کرد کلیمیوم، واقعا نجات همیشه خدا شده، واقعا نجات شما تنها کسی بودی که ما رو شوسی گذاشتی تو تاخته ولی به قدری قشنگ گفتی که به دل ما نشست. آره حقیقتی میگفتم. ببین وقتی شما حقیقت بگی تماشاگر چی میخواد بگه؟ میگه داره دروغ میگه؟ من 7 سال تو اینا بودم، من حیران به حریم هیچ کسی هم تجاوزه حریم خصوصی اجلن من در شعن من نیست، وقتی که من خیلی خوب مثلا خونه خاننده رفتم دیدم داره مشروب میخورم مثلا انتقاد ازش کردم، ولی هیچ وقت روی چاردیواری نرفتم، چون او حریمی که من اجازه داره من باید احترام به حریم داشته باشم، ما انسانیم، فرهنگ داریم، آداب و رسوم داریم، به قول گفتم ما سر سفره پدر مادر ما بزرگ شدیم، ولی بعضی ها نیستند، خودتم میدونی آقای ستا این بود که انتقاد میکردم و خیلی ها مشکلات بریم من بوجود آوردن،
خیال میکردن که مثلا آگیه من قلبشه. من زندگیم کوچی کردم برای این برنامه که باشه حضور داشته باشه. بس بودم دیگه از 1992 که شروع شد، 11 دسامبر بود تا تقریبا 2008 اگه پیدا کرد. این رو واقعا بگم، یه دفعه داشتم من تو راه میومدم، دیدم دیر میرسم، رفتم توی رسیریا، من پرده روشم میگه این پرده آوزون کنم به دو درخت، آره دوربین گذاشتم و میگه باتری بود برنامه به اینجا گرفت آمد. برای که بعد یک دفعه یکی از دوستان نمیخوام اسم من گفت نادیجا ببین من تلویزیونم وقتی میشتم پشت صحنه هم ببین که گل گذاشتم فرام بزن تو یه پرده. گفتم فرق من با تو اینه که وقتی شما میگه جلو دوربین مردم به اون گلا نگاه میکنن، وقتی من بیام به من نگاه میکنن. عجب زمینی هست واقعا. بعدم یه چیزی بگم آقای سوید به جلوتون، من در مقابل حرف زور وامیستم، غیر ممکنه جا بزنم، غیر ممکنه جا بزنم. انتقاداتی که میکردی مثلا تو چه زمینه های مثلا از خواننده ها چه انتقاداتی میکردی؟ انتقاد توقعی داشتی؟ این بابا اومده خواننده هاشو بخونه و بره. خب انتقادی وقتی من برسم خواننده از تو تلویزیون دارن میگن از ساعت 8 در آباد میشد، ساعت 9 برنامه شروع میشد، ساعت 10 تازه خواننده از خونه را میرفت. اینا رو من میدیدم واقعا. بگم آقا تو خواننده ای آمدی ساعت رو داری اعلام میکنی، خب تو وقتی دیر میینی اولا یه توهینی بی تماشاشت کرد، دوم من تماشاش شروع میکنه دیگه، دعوا میشد، اتفاق میفتاد، بعضی هاش رو خب مست میکردن، این باعث این چیزا میشد. بعدم حالا البته من دیگه یادم نیست، ولی خب انتقادات رو همین مسائل بود. بعضی وقتای هم سر به سر میگذاشتم برای یکی به قول ما مشهده میچزون درمشون. خب میچزوندی. ببین محسن جان، شما شاهد بودید، حالا منم شاهد بودم، ولی خب شما تو عرفت بود، من از دور داشتم نگاه میکردم که مثلا بعضی از کنسرت ها بود که خواننده پول میگرفت نمیومد بخونه، بعضی کنسرت ها بود که برگزار کننده به خواننده پول نمیدادن نمیومد بخونه. مخصوصا اوایل همه هم صحبت همه اوایل من دارم میکنم، الان نمیکنم، میخوام بعد تاریخ شفاهی ایرانی ها موقع به کالیفرنیا صحبت رو یادی کنیم، اون زمان ها رو دارم میگم. میتونی مثلا یکی دوتا از این مواد، نمیخوام حالا اسم من دومده داستان کنه 40 سال پیش روشن دومده زنده بشه، ولی چه اتفاقاتی میافتاد که مردم بعدا اونجا آقای ایرج رستمی خدا بیامرزه یک هر سال میگذاشت به خاطر دهمین سال بودن ایران نیوز، ایران مجله داشتی؟ آره. روزنامه داشتی؟ مجله بود؟ یه طرف داشت سنتور میزد، ایران پوز؟ نه ایران پوز قدیمی بود، همین ایران نیوز بود دیگه، من ایران نیوز چی بود دیگه؟ آره ایران نیوز بود. آره ایران نیوز، آره من با ایران تایمز اشتباه آره. مثل یکی از اتفاقات که افتاد، این داشت سنتور میزد، شوهر و خواننده‌ای که باید میرفت رو سن، شوهره دست به سوزه رفت چیزی رو کشید، برقش کشید و سن داشت. من این میشناختم این طرف که سنتور میزد آدم عصبانیه بود، این اینجوری نبود که سن چرا رفت کشید؟ بری که خانمش بیاد بره زودتر بره بالا بخونه. آه اون طول داشت میداره نه این سنتور نه این بره اون نمیزه، یه بره که داده بودن که این سنتور بزنه. سنتورش خوب بود. یک دفعه که بلند شد من با دوربین دویدم از پشت رفتم رسید آقا یک گلاش توش گوشه شوهر خواننده گذاشت تو گوشش و خلاصه یک حوزه برقرار. اتفاقات بود دیگه اتفاقات. البته من پشت صحنه رو خیلی داشت دارم، اونه که شیرین بوده پخش کردم، ولی اونه که چیز بوده پخش کردم به خاطر که محرم بودم. یعنی اینا رو باید انسان چیز بکنه. اتفاقات دوتا دیگه اتفاق افتاد خیلی بد که نه اسم اون خانه قولم بهشون دادم، یکیشون دید قول بهشون رو گفت باور کنیم با خدا شد وقتی این من تو خونه آمد برای کار دیگه تو خونه او رو بهش رو شروع دادم که داره چی میگه پشت
استیج، رنگش پرید، بلند شد گفت من الان میرم $2,000 میگیرم، موسم میرم بهت میدم اینو بده. واقعا گفتم نگاه کن اگه $20,000 هم بری بگیری بیری من نمیدم اینو، ولی من یه چیز بهت میگم، قول بهت میدم، چون من اخلاقم، من محرم بودم، به هیچ کس نشون نمیدم، هیچ هم اسم تو رو نمیبرم، من نبردم اون طور دو نفر بودم. آره چون میده این بار یه چیزها رو آدم رعایت کنه دیگه. من وقت رفتم اونجا محرم هم خیلی چیزها من پشت صحنه دیدم، میدید چون دوربینم روشن بود یا نمیسن روشنه. آخه این درست از نظر اخلاقی که تو من پشت صحنه رو باید بیدم چه اتفاق مفته شده، بعدش که من نشون ندادم، اگر نشون میدادم بوده آقای درست رو اتفاق میکنه، یا من رفتم بیارو میکنم آقا ببین من همچی صحنه رو تو گرستم دیدی همچی کار میکنی به من پول بده، اصلا فقط گرفتم تو جایی مثلا چی اتفاقی میفته، خیلی اتفاقی شیرین نمافتار مثل این شهرام به شهرام شفره بیا یه مکسیکی رو برده بودن این نده پشت سن خنده دار بود که اینا مکسیکی رو بزن با چی کار بکنه. آره منظور که یه چیده شیرین هم بود پشت سنه. حالا غیر از هنر و هنرمندان تو به کارهای اشکالات دیگه جامعه هم اشاره میکردی؟ مثلا یکی دوتون رو بدون که اسم ببری بازن چه کارهای میکردن اون زمان ایران مثلا یه بار آقای این اسم میبرم آقای فردمنش خیلی باید شفیق فردمنش یه ویدیو درست کرده بود زنجیر زنی آقای شهرام رفیعی یه فیلم گرفته بود من رو انتقاد کردم زنجیر زنی ایران نشون دادم ایران نشون دادم گفتم که ما از این زنجیر زنی فرار کنیم ببینیم توی مملکت فقط فرق شما که شما با بهترین تکنولوژی دارین این زنجیر زنی رو با بین ما پیشت میکنین ولی در ایران نه. آره؟ آقا من آمدم آمریکا، آمدیم آمریکا برای چی بودیم؟ از اون زنجیر زنی فرار کردیم. وقتی شما زنجیر چیز میدیم برای من شک به وجود میاد که چه خبره؟ رسانی ها چیز که خود فرمنش گفت که $5,000 به من ضرر بود. آره؟ من این روی چیزا وامیستدم. آقا ببینین آقای ستار ولی اجازه میدادی که مثلا به مسعود فردمنش نازنین شاعر خوب ترانه‌سرا خوب بیاد از خودش دفاع کنه؟ نمیامدن. آره من بارها گفتم، گفتم اگر هر کی انتقاد بارها گفتم میگفتم که اگر من از آقای فلانی دارم انتقاد میکنم اگر برنامه رو ندیده به من زنگ بزن من یه کپی برات میفرستم. فکر کنی سود کنن شکایت کنن از ازت؟ چی نداشتم که شکایت کنن. آقای عزیز اینا این نسلی که آمد آمریکا همون که شما گفتید به قوانین اینجا وارد نبود، اگه یاری یه چیزی نمیگفت فقط سوری شدیده بودن سوری شدیده تا روی آخو یه چی بود به بروس وکیل یه مدتی اولا اقدام ولی دیگه آقای سو کردن خرج داره حرفایی که من میزنم من میدونم دارم شما بگی 14 سال ما با هم کار نکردیم یک بار به من گفتی آقا چونی حرف نزدی بگی میدونی قوانی چیه اینجا اینا نمیدونن، اینا قوانین نمیدونن. یادم آمد چی بود گفتم آره توی به اقرار به اینا گفتم سو نمیشدی ها چرا من 7 سو شدم آره نامه میدونی من میدونستن ولی دادگاه نرفتی ببین من تو اینا بودم بزرگ شده بودم یارو گفت شما دیش داری؟ گفتم نه گفت چرا؟ گفتم من دارم زنده شو میبینم دیگه اعتراض به دیش ندارم دیش رو نرم ببینم چه خبره اینا میرفتن چکار میکردم یک وکیل من مخصه کنسرت گذارا رو اصلا داشتن از دست من خفه میشنم باقا چون نمیشنه هیچ کار بکنم میرفتن یک وکیل دیده بودشون داشتن یه صد رو بهش منه یه نامه میامد بره من که آقای محسن نادیا فلان آقای امزا خیلی حالا اسم میمونه 7 نفر من میدونستم که اینا رفتن $100 دارن که من بترسونن من نمیترسونم از چیز چی میدونم بلکه من میدونم برم حال اینا باید اول حرفای من ترجمه درسته؟ یه پولی باید بدم بعد برم دادگاه وکیل بگیرم اینا 7-8 هزار دارن 10 هزار دارن خرج کنن تا میرسن به من من چی دارم؟ پیجر یه پیشه دیگه حال منظور که میگم این چیزا بوده آیا آیا متوجه هستم البته مثلا من یادم میاد که یکی دو تا از این همکارای تلویزیونی میگفتن که خب حتی تو لس آنجلس بودی برمان لس آنجلس بود من سان فرانسیسکو تو کبل بودی من بالاخره میدیدم گاه کده حالا به عناوین مختلف برمان محسن میدیدم گاه کده
میرسم چی کار داره میکنه، تو چه خطی هستش. بعد بعضی ها میگفتن که خب البته من موسیقی گفتم فیلم حسین نادرنژاد از اونجا میشه اسمه از ایران به ما یه تهیه کننده تحصیل کرده ای از آمریکا اومده کارگردان هم بود فیلم میساخت برای تلویزیون ملی اون ایران. شاید یه دفعه مثلا دیده باشم یا دو دفعه، ولی که اسمش رو میشناختم کاملا. میگفتن آقا این کارا رو میکنه که در واقع از این برگزار کنندگان کنسرت و خواننده اینا آگهی بگیره، اینا مرتب انتقاد ازشون میکنه، اشکالاتشون رو میگه از این صحبت ها. یا این که مثلا حالا کلمه بعدش نمیخوام اسم رو کار ببرم، مثلا به این مسئله متهم کرد. اینجوری بود که واقعا تو واقعا کار میکردی که از تو بترسن. ببین اگر اینطوری بوده آقای ساتر، تماشاشی که داره من نگاه میکنه میفهمن، تماشاچی میفهمه، بعد از مدتی ثابت میشه. ممکنه اوایل بگفتن ولی بعد ثابت شد که نه من اصلا هر چیزا نیستم، اصلا من کنسرگذارم. فقط بهش بارخورد کردم، گفتم آقا کنسرت بذارین هر چی در آوردین نوش جان، ولی سرویس بدین به مردم، نذارین یک زن شوهری که آمدن اون شب میخوان حال کنن. آقا هممون مشکل داریم دیگه، یه شب بریم کنسرت نذارین. میگم نه یک دفعه، نه دو دفعه، من ده تا دفعه ساعت بودم پلیس آمده بلیط های اضافه میفروختن. من خواننده دیدم از کرچ تو پارکینگ فرا میکرد، اولا میدین چه خواننده هاتون گیدین کارت که درش نه میترسیدن یا با پلیس را من دیدم خواننده فرار میکرد تو زده بود. خب آیا من میتونستم اصلا هیچ زبون میبندم مورد زور من چه فیزیکم قرار نگرد سه دفعه به من حمله کردن. حالا سب کن نبود، بذار که پیام ها رو ببینم. برگردیم به اونجایی که حالا میخواستم بپرسم چیا. خب بالاخره تو لس آنجلس هم جاهل زیاد بود، اینجا هم بود، ولی که به هر حال همه چه از جاهل. با این جاهل ها چیکار کرد؟ جاهل هایی که راحت میتونستن در واقع چی میدونم برای حمایت گرفتن حمایت فلان خواننده یا فلان برگزار کننده کنسرت دست به کارهای عجیب غریبی بزنن. پیامو میبینم برمیام، چون من در جریان هستم که جاهلای لس آنجلس چجوری جلوی محسن میخواستن بایستن. پیامو میبینم برمیام. Insurance companies and big business have attorneys working on their side. You should have an attorney on your side too. We have successfully prevailed against big business and every major insurance carrier. We know what it takes to win. We have cutting-edge legal research software providing us with immediate access to the most recent changes in the law which could affect your case. We're a modern paperless law firm. Our top-of-the-line case management system allows us to flawlessly manage your case from inception to conclusion. Our phone lines are available 24/7. All emergency inquiries are handled right away. Our clients have access to texting, email, and phone call to our entire staff. We believe in justice. We believe in advocacy. We believe in competent attorney representation at no cost to you. Whether your injuries are minor or catastrophic, or you've suffered the loss of a loved one, we're here for you because your injury is our fight. بازار مدیترانه از کایلی بولوارد روبروی قنادی بیژن به شماره 4360 استیونز کریک بولوارد روبروی هاندای استیونز کریک جنب ران تیبل پیزا نقل مکان کرد. بازار مدیترانه مثل همیشه با بهترین مواد غذایی و تازه ترین میوه‌جات و سبزیجات در خدمت شماست. در بازار مدیترانه نداریم نداریم. رستوران ما در کنار سوپر مارکت با بهترین غذا و آماده پذیرایی از شما خواهد شد. رستوران و سوپر یگانه محلی در سن حوزه که صبحانه، املت و هر روز حلیم و کله پاچه با نان سنگک داغ سرو می کند و هم ساندویچ های سرد و گرم در کنار شیرینی های ایرانی با قهوه و کاپوچینو. ضمناً کلیه مواد غذایی آشپزخانه کدبانوی ایرانی فراهم شده است. نشانی 3275 استیونز کریک بولوار، تلفن 408-666-1229.
دکتر جمشید ایرانی، وکیل رسمی دادگاه‌های فدرال و ایالت نیویورک، انجام کلیه امور مهاجرت از جمله گرفتن گرین کارت از طریق ازدواج، فامیلی، پناهندگی و جلوگیری از اخراج، اخذ ویزا از طریق کار و سرمایه گذاری، انتقال قانونی پول بر اساس قوانین اوپک، تنظیم قراردادها و ثبت شرکت‌های تجاری و بازرگانی. با دفتر دکتر جمشید ایرانی با تلفن 212-683-7700 تماس بگیرید. با ادویه جوجه کباب صدف، تهیه یک جوجه کباب لذیذ و آبدار خیلی ساده است. گوشت جوجه رو بعد از شستن به اندازه‌های مناسب می‌بریم. کمی روغن اضافه می‌کنیم و ادویه جوجه کباب صدف رو روی اون می‌پاشیم. و بعد همراه با سبزیجات دلخواهمون به سیخ می‌کشیم. خب، آتیش هم که آماده است. حالا جوجه‌ها رو کباب می‌کنیم و کمی بعد با لذت نوش جان میکنیم. بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. کافه قنادی بی بی، حرف آخر در ارائه شیرینی های خشک و تر ایرانی، کیک های عروسی و تولد، انواع ساندویچ های ایرانی و آب میوه تازه با مدیریت ایرانی. کافه قنادی بی بی در تقاطع ساراتوگا و بلوار کایلی. تلفن 408-247-4888. شهرت و موفقیت بختیاری آتو گروپ نتیجه عرضه بهترین اتومبیل‌ها و قیمت‌های استثنایی و سرویس کم نظیر مدیران و چند صد کارمند و فروشندگان ایرانی. بختیاری آتو گروپ در شمال و جنوب کالیفرنیا. سوبارو آتبک در استیونز کریک سوبارو، سن هوزه و پوینتل هیل. اتومبیل نیسان آلتیما در استیونز کریک نیسان، سن هوزه. اتومبیل اینفینیتی در استیونز کریک اینفینیتی سن هوزه. هوندا آکورد در هوندا آف هالیوود. اتومبیل فورد فور ویل درایو در هانتینگتون بیچ فورد. برای تهیه بهترین اتومبیل ها هوندا، نیسان، فورد، اینفینیتی و سوبارو از شعبه ها و نمایندگی های ما دیدن فرمایید. نشانه موفقیت پایداری است و نگین با نیم قرن سابقه قدیمی ترین رستوران ایرانی سن هوزه منتخب شما به عنوان ارائه کننده خوشمزه ترین کباب ها و خورشت ها با گوشت ذبح حلال. و شنبه شب ها به همراه موزیک زنده و دیجی. تلفن 408-866-6400. گل فروشی بلکستون با مدیریت رامیار سیاسی، برنده جهانی طراحان گل. زیباترین تزیین و طراحی انواع گلها جهت جشن‌های نامزدی، عروسی، تولد، مناسبت‌های گوناگون و مجلس ختم. تلفن 408-771-6140 در شهر ساراتوگا جنب قنادی بیژن. خب ببینید، فکر نکنید که فقط در ایران به هر حال جاهل و گردن کلفت و اینا هست. همه جای دنیا هست، بعضی جا کمتر هست، بعضی جا بیشتر. اینجا کمتر هست چون شهر قانونه، مملکت قانونه، نمیتونی که کاری بکنی که مثلا جاهلا تو ایران میکردن، اصلا نمیشه. مثلا شما یکی به یکی مشت بزنی میگن شما شروع کردی، برای حرکتی کردی که ممکن به کشتن یارو منتهی بشه، attempt to murder. یعنی تو شروع کردی یه کاری بکنی که اینو بکشی با یه مش. یه دفعه دیدی که رفتی 40-50 هزار دلار پول وکیل دادی، بله، احتمالاً 6 ماه تا یه سال خبریه در مشت تو زندان باشی. برام سخت نمیکنه جاهل بازی با یه مش بزنی؟ اصلا سخت نمیکنه، خیلی گرمون تمام شد. ولیکن اونا که از ایران اومده بودن، در صحبت 44 سال پیش میکنیم،
نمیدونستن قوانینو. خیلی هاشون زندان ابد گرفتن، خیلی هاشون تو زندان مردند. به خاطر همین کاری که تو ایران میکنم فکر کردم اینجا هم میتونم بکنم. با اینکه یه سری نکشته بودن ولی تو ابد رفتن تو زندان. من خود من یه مصاحبه کرده بودم، حالا میگم دیگه، با شاهزاده رضا پهلوی، تازه اومده بود از آمریکا، یکی از این جاهلای تهرون که بسیار لاتو دیگه خوشش از سوالای من نیومده بود. بجاره تو من از خرم توی مغازه خاربار فروشی بودیم، اتفاقا با حمید شبخیزم بودیم، شاهدم داره، با حمید شبخیزم بودیم توی خاربار فروشی. خیلی من میگرم که تو چه ساله بود از الازرت کردی؟ گفتم به تو چه مربوطه؟ ساله بود که به نظر نه تو بعد سوال کردی. گفتم خب چی کاری که داری به من بگی من بعد سوال کردم؟ خب ببین، یا مردرت خواهی یا شکمت اینجا کاره میکنم، از ریگانم نمیترسم. ریگان رئیس جمهور آمریکا بود، عکسش هم میرم. من این گفتم خیلی لاته، خیلی یارو لاته. خودم آقا چشم معذرت دیگه از این سوالا نمی کنه. خب محسن، من با در جریان هستم که حداقل یک دو سه بار زدن هست. حالا ما اونجا در رفتم، مذارت رو گفتم، مذارت رو گفتم از این سال از شاید الان از رضا پهلوی نمی کن ببخشید. حالا چی بود؟ حالا داستان چی شد؟ از قبل از اینکه بگم که انتقاد، من تو ایرانم تو تلویزیون اولین نفر بودم در جمع تمام رؤسا، همه نشسته بودم، گفتم اینجا رشوه میگیرن. خدا شده آقای ایرج هایری شوهر خانم شاده که آمد بیرون گفت تو خیلی جرأت کردی زدم، بهش نمیترسیدم. بهش میگن هایری اینجاست؟ آره اینجاست. من میگن شما وقتی ریگ تو کفشت نباشه ستاره ها رو میتونه خوب بشمه. جامعه این من که میشم چه در روز حرف میزنم شما میزنیم، جامعه اعمال کردار من تو جامعه میبینن دیگه. من خانمم اون بر دو ماه بوده اینجا بودم، نتونستم به من بگن نادر جان الواقع اینجا، و نتونستم بگن نادر جان پوله ایک رو برمیشم. اینا معلوم میشه تو جامعه تو حرکاته. حالا اونیم که به من فیزیکی حمله کردن منافعش رو به خطر افتاد. یعنی آقا یکی آمده جلو اینا داره منافع این مادی، چون این مادیات اینا رو داره سیستنه یا اعمالشون رو چیزنه. اولین بار من خواهیتم اس دارم، نه یکیشون مرده. نه دیگه، حالا نگم فلو نمیگم، نه من فکرم نگیره. آره یکی اولین بار یک نفر من شده سرشناس، آره یکی از این تلویزیون داشتن از آقای پازوکی به صاحب انتقاد بد میکردن که آهنگساز، من نه آهنگساز هم نه هیچی، دفاع کردم از ایشون تو برنامه. بعد اون شخص به من حمله کرد، حمله کرد. من اولین کاری که میکنم همیشه نانوانوان زنگ میزنم. آیا حمله کرد زده؟ نه، عموم از پشت گرفت گفت، من داشتم رفتم به یک استودیوی، طرف گفته بود که داره میاد، من رفتم دوربین رو بگیرم، اینم آماده اونجا. آه اون لاته اومد دیگه. ببین لات که تو مملکت تلویزیون بزنه دیگه، میخوای سرنوشت تلویزیون ما با کجا بره؟ برید که مورد بی احترامی ما قرار گرفتیم. این واقعیت بگم ها، یک کس اومده تلویزیون، آخه شما در کدوم کشوری دیدی که یک تلویزیون باقصه یارو میاد توی رو ایر به مردم فوش بده؟ مردم چی میشه؟ کم کم اعتبار من شما مدبر میره دیگه. این بود خوشم اومد و اومد و اینا پلیس اومد و اینا. بعد من نارمالوان زنگ میزنم اینجا که ایران نیست که، یارو اگه یک بوست به من میزن برای که او برای خیابون میفتاد. خلاص پلیس اومد و در این موقع خانومش و دخترش اومدم، من جلوشون بلند شدم. میدید چرا بکن دو اصلا خانومش به اون که مربوطه، خانومش به من دو دیده واقعا شایی بوده شروع من. بعد من دستمن بهش بزنن، خانمش آمد گفت که آقای نادرجان من اجازه ندارم، بلی که اگر اجازه بدین خود تو کوچی کردی. ولی دیگه آقا زنی داروی دیگه آقا بدین خلاصه چیز کرد رو. بعد البته تو یک عروسی صدا بذارد معذرت خواهد تو اینا. این یه دفعه بود که یه بار دیگه اون آدم به قول تو اگه مشبت میزد
آره با هیکل درست آره دیگه یه نیزه بودم ده خدا ایستاده بودم کتاب فروشی دیگه ده خدا او اوائل برمه یه چیز یه روزور آمد درو واسویت کسر هیکل آمد بیرون ناری آدم این چی گفت و مثلا پیش کرده بودم یه نگاه کردم پیش کرده بودم؟ پیش هیچ بیت کرده اینی را که بودن دیده بودن ایش که بیاد بیتا آره آره تشویش کرده از آلمان هم تازه بود تشویش کرده بود گفتم آقا من که شما نمیشتم گفتم این بازوت میبینی از که من کلوف داره یک مشتم به امبزینی افتادم دم فدرال بزنی گفتم من تو نمیترسم همیشه گفتم من تو نمیترسم گفتم اینه شما نمیترسم گفتم یک دفعه کنار من واسطه که تو نمیبینیش قانون بود همینجوری بهش بود تو یک دست بزنی این ماشین رو رو فرا زیر پای میره تو با دو شاخه در میری بعد بخورم نه راست گفتی آخه نه راست یوری دیدی چیه بعد با هم رفیق شد و یک جمع از من میخواد دفاع کنه منظور که قانون منظور که قانون یه دفعه برای فرامرد آسف یک جار گرفته بود توی پیکولی توی صد نفر من با هم خیلی رفیق بودیم خیلی هنوز هم خیلی بچه خوب من بلیط میدادم بلیط هم 15 یه بودم ستا از این جاهلایی که میشستم دیگه من تو نوبون مشهد آمدن بلیط خریدن نوبون هم اگه جاهل اونجا آره اونجا نوبون قدیم محل تجارت خونه بابا اونجا محل سنت و سنتی خیلی بد مذهبیه خب جاهلا از اینجا در میاد شمرون که یارو باره اینا آمدن و من اصلا میدوستم که اینا اصلا به این کنسرت نمی کنن آسان بخواد فلان چیز رو بکنه اینا پنج دقیقه در دقیقه آمده بود آقا ما اینجا آمدیم دنبال لطفا پول ما رو پس بشه نگاش کردم که رو بعد میزم بودم پولی شو بود بودم پولی بود بودم همیشه بودم شما بودم شما از این خط که زد شدین دیگه بره من مهم نیست که شما یک سال دومونی یا حتی می خط برگردین بودم من نمیدونم یکی شو ایگو پیشتر کن مشکه خیلی گردم کنفتی آه گفت گردم کنفتی کرمان بیدر بردم گفتم دوادیم بریم بیرون نه بابا آبا برم چی میگن آخه بزن چی گفت کنه رفتم خیلی جالبه یه هفته بعدش من رفتم یه ویدیو بگیرم از رستوران میامی تو چیز مرزو تکیه اونجا بود خدا بیام آرده دیم مرزو شیگه بود آقای نادرنجان در این موقعی سنفر رسیدن او استاد جایره اوشن آقای همین مرتضی رو گفت آقای نادرنجا بعدش گفتم بله آقای شون میشم چند شب پیش صابونشو به تام باید واسی جلو اینا وقتی سر چیز مرزه پایینی چی بیشتر طور میزنه بیشتر سوارت میشه از این آخی بعدم که باز دوباره سر همین چیز بود دیگه کنسرت ها بود و رفتم به چیز تکس اینا رو پیدا کردم این چهار نفری که دوشنان سرم تک رو پیدا کردم که اینا سر تک کلا بذارم نه نه بس سب کن نه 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 اما نگفتیش ریختن چهار نفر سرت اما دیگه بو باعث شد رو ریختن دیگه اون باعث شد کدوم باعث شد همین آخه اینا از من خیلی چی داشتن دیگه همین سطح جاهل به اضافه مرتضی نه اون من هر رو بذارم آره آمدی باید یک سرسی دیگه چهار نفر کنسرت میگذارم کنسرت گذارم آره یه تکلیفه درست دوازدهم چیز بود اصلا تاریخاش تو یادت نمیاد من خاطرات می نویسم 9 سپتامبر 12 اکتبر همه دقیقاً من همیشه خاطرات می نویسم همیشه خاطرات می نویسم به این خاطراتم خیلی به من کمک کرده خیلی چیز هر روز می نویسم بعد درست 11 چیز بود 11 فوریه بعد از فوتبال مسابقات فوتبال 2002 سال بود توی استودیو بودم قبلا خب اینا از من چی داشتن دیگه دربارش کنید درباره کنسرت هاشون به هم خورده بوده یه حرفا کنسرت گزاره لس آنجلس داریم آره کنسرت گزاره تکس های اینا رو نشوندم که آقا اینا تقلب بکنم پول نقد میگیرن ولی تکس نمیدن گفت آره مالیات نمیدن گفتم اگه کسی تو مالیات بیار کمک کنه به من بدیدیم اینا رو زندان مالا و اکبر بابا تو دیگه خب بگی اینا ببینید اینا خیلی دست میزده بودم به جامعه ما باور که خیلی لطفه خب بعد چی شد؟ اومدم اومد از زدن یک نفر که دست بود بعدا فهمیدم اونه رفته بود گفته نادیجا دیجا یه جوی بود با اسمش بود شده گودال مار من گفته تمام تلویزیون اونجا بود چند تا تلویزیون توی منطقه بود شاید من اسمش بود شده گودال مار یک دفعه که چهار نفر اومدن به طرف من حمله کردن حالا خیلی جریان و اینا نه نه خیلی جریان نشده این شاله به همین چهار نفر یه دفعه
سختی رو یه نفر میکنن. از درک آمدتون با فوش آمدتون من فهمیدم که اینا بریم مکنی من احوال منو بپرسن. اون جلویی که آمد به طرفم به من رسید من یه بک زدم تو سینه‌اش. تو زدی؟ آره اول زدم دیگه وقتی داره بیار اول جلو بده من رو بوسی کنم بعد چکنم دیگه چیز کرده یکی موم کشید یکی یک لغل داره بپام ولی خب یکی از ببین بوسه الان دو سه دفعه گفتی موم کشید پس الان مادریخ برای اینکه موات اونا میکشید نه بس اینا به من استرس دادن چون اکثر مصنعافه موهای فعلی بلند پوری داشت این الان من میدم چند نفر موهاش کشیدن خب بوسه ببینید چرا روشن شد یعنی دیگه جام مخبر دیگه آره خدافظ همین دیگه بعد بعد فورت رسید و اینا دادگاه رفتی؟ تا دادگاه رسید؟ تا دادگاه نرفتم من وکیل گرسم اونا وکیل گرسن و خلصه من اینا آقا دعواش افتاد بین میشون سنگ گوش نبفتم زنگ نگه آقا تو خدا ما رو بر کن جون ما بر کن بعد رسید شدن آره آره میشنسم دیگه همش الان سرپون میشم که دیگه دیگه آره نه ریبلش کنیم آره بعد الان باشون رفیقی؟ آره آره سلام علیکم با یکیشون نه با یکی به یکی فوت آره من بدونم خیلی آره دیگه نرون چون آره رو نمیرم بسیشون نمیگم ولی نه از حریم رفت اون برد آره دوتا رو با سلام میکنی آورد خیلی خوب محسن گفتش که اسم اون آقا رو آورد به من گفت داری میری با صحبت کنی بگو اون روز اون فوش به من دادی من رفتم ایش گفتش که هم آقا محسن زنز در گفت چیه گفتم آقای نادر نژاد جله داره تو 40 سال پیش 30 سال پیش فوش بهش دادی گفت اه هنوز یادشه یادشه خوبی ها یاد نمیره بدی ها بعض اوقات به صورت چی میگن موریانه تو بدن آدم موریانه تو چوبه من که آخه یه بینی یه خط قرمز وای هر آدم میخواد از خط قرمز بگذر برای سپاس گذارم قربون خاطرات جالبی بود فوق العاده بود واقعا یه تاریخ شفاهی بود از ایرانیان خارج از ایران در لس آنجلس مخصوصا سپاسگزارم ازت سپاسگزارم از اسی حکیم زاده چند بار اسمش توی برنامه اومد کارگردان فنی همین گپ خودمونی و ستار دلداره و یک سپاس دارم سپاسی میکرم یک درود دارم درود بی پایان بر ایزد یکتا که به ما جان داد تا فدا ایران کنیم شب روزتون خوش برای تماشای تلویزیون ما نیازی به ماهواره نداریم